ساده ترین شیرینی یه تخم مرغی در 10 دقیقه بدون دردسر، راحت و فوری. از این ساده تر دیگه نداریم. باید بافتش رو ببینی که با یه تخم مرغ و چند تا مواد ساده چطور میتونی به راحتی این شیرینی خوشمزه رو درست کنی. مناسب برای مهمونی و دور همی و عصرونه. بیرونش ترده و داخلش نرمه. خوشخوراکی که توی دهن آب میشه. با من همراه باش بریم درستش کنیم. ابتدا یک عدد تخم مرغ رو داخل ظرف میشکنیم همراه با شکری که داخل دستور نوشتم و وانیل. خوب همه مواد رو هم میزنیم که موادمون کاملا یک دست مخلوط بشه و دونه‌های شکر حل بشه. مقدار مواد رو دوستان توی دیسکریپشن قسمت توضیحات ویدیو براتون نوشتم. این شیرینی نیاز به همزن برقی نداره. با همزن دستی حدود 1-2 دقیقه هم بزنید که دونه‌های شکر کاملا حل بشه کافیه. کره نیاز نداره. بعد از اینکه موادمون یک دست شد، روغن رو حدود 30 ثانیه دیگه با بقیه مواد خوب هم میزنیم که کاملا یک دست ترکیب بشه. بعد از اینکه موادمون یک دست شد، آرد رو که از قبل یه بار علک کردیم توی این مرحله هم به یک بار اضافه نکنید. توی 1-2 مرحله آرد رو اضافه کنید. آرد رو که علک کردیم، حالا بگیم نمک رو هم اضافه میکنم و خوب همه مواد رو مخلوط میکنم. دوستان خوبم، من شیرینی‌های آسون و فوری رو توی پلیلیست کانال گذاشتم. پیشنهاد میکنم سریع بزنید و این شیرینی رو اگه دوست داشتید حتما درستش کنید و نظرتون توی کامنت ها بیاید برام بنویسید. پیشنهاد میکنم از دستش ندید. دوستان مهمترین نکته این شیرینی همین اضافه کردن آرده که باید کم کم و مرحله به مرحله اضافه کنید. طبق تصویر پیش برید. ابتدا نصف بیشتر آرد رو اضافه کنید، مابقیش رو کم کم اضافه کنید، چون اگه آرد بیشتر به خورد شیرینی بره بافتش خمیرتون سفت میشه و باعث میشه که خمیرتون در نهایت خشک بشه. خوب که آرد مخلوط شد، حالا با دست فرض میدیم. نیازی به هم زدن نداره. در همین حدی که آرد به خورد بقیه مواد بره و یه خمیر لطیف و نچسبی بده کافیه. دوستان خوبم، همونطور که می‌بینید بافت این خمیر فوق‌العاده نرم و لطیفه و زیادم ورز ندید که به روغن بیفته. در همین حدی که می‌بینید کافیه. همونطور که می‌بینید دوستان، برای من 10 گرم آرد اضافه اومد که ممکنه برای شما کمتر یا بیشتر هم بشه. بنابراین حتما باید آرد رو کم کم اضافه کنید تا خمیرتون یه خمیر لطیفی باشه. حالا خمیر رو روی کاغذ روغنی زیر و روش رو یه مقدار آرد میپاشم که خمیر به راحتی باز بشه. یه خمیر مستطیل شکلی رو پهن کنید که به راحتی توی سینیتون هم جا بشه. سطح خمیر رو بهتره یک دست صاف کنید. ضخامت خمیر حدود 1 الی 2 میل باشه کافیه، چون ما میخوایم خمیر رو رول کنیم. بنابراین کنارهاش رو مرتب میکنیم و سطح خمیر رو بعد از اینکه کاملا یک دست صاف کردیم، حالا به دلخواه حدود 2 الی 3 قاشق غذاخوری از هر مارمالادی که داشتید سطحش رو رومال کنید. من با مارمالاد زردآلو سطحش رو رومال میکنم و با اون مقدار گردویی هم که توی دستور گفتم رو زیاد نه دندونی باشه نه خیلی پوچ شده باشه، در حد اینکه خمیرتون هم پاره نکنه. سطح شیرینیتون رو میتونید گردو بریزید و یک دست گردو رو که زدید، حالا بریم برای رول کردن خمیر. خمیر رو از قسمت طول رول کنید و از قسمت عرض رول نکنید و همونطور که می‌بینید به راحتی خمیر رول میشه، چرا که زیر خمیرمون یه مقدار آرد زدیم و خمیر هم روی سطح کاغذ روغنی به راحتی جدا میشه. رول کردنش آسونه، نگران نباشید، زمان زیادی ازتون نمیگیره. حالا یه طرفش که رول کردید، طرف دیگه‌ش هم برمیگردونیم و رول میکنیم. دوستان خوبم، اگه تا اینجای ویدیو خوشتون اومده ممنون میشم برای حمایت از کانال با لایک و نظرات قشنگتون به ما انرژی بدید که خستگی از تنمون بیرون بره و ویدیو به افراد بیشتری نشون داده بشه. خوشحال میشم توی کامنت ها برام بنویسید که از کدوم کشور، شهر یا روستا دارید این ویدیو رو تماشا میکنید. همونطور که می‌بینید دوستان، من خمیر رو از 2 طرف رول کردم. سطحش رو با مارمالاد رومال میکنم. کاملا با مارمالاد بپوشونید که گردو یا هر نوع مغزیجاتی که داشتید یا پودر نارگیل دیگه اینجا اختیاریه. وقتی میزنید به راحتی به سطح شیرینی بچسبه و از روی شیرینی نیفته. همه سطح شیرینی رو من گردو میریزم و
شیرینیمون رو میبریم داخل فرن با دمای 180 درجه که از قبل گرم شده به مدت 12 الی 15 دقیقه. بستگی به فرتون داره که توی چه دمایی. همین که زیر شیرینیتون رنگ گرفت شما میتونید 2 دقیقه گریل بالا رو روشن کنید که روی شیرینی هم طلایی بشه. شیرینیمون که از فرن در اومد اجازه میدیم یکم از دما بیفته، خنک بشه و بعد سطح روش رو با پودر قند یا من مقداری پودر قند و پسته تزیین میکنم. شما از هر چیزی که داشتید میتونید سطح روی شیرینی رو تزیین کنید. دوستان این نکته رو بگم که شیرینی رو اجازه بدید یکم از دما بیفته، یه مقدار خنک بشه و بعد برش بزنید، چون این شیرینی بافتش فوق‌العاده نرم و لطیفه و وقتی هم که گرم باشه ممکنه ترک بخوره یا بشکنه. پس اجازه بدید یکم از دما بیفته و بعد برش بزنید. خب دوستان گلم اینم از شیرینی گردوی فوق‌العاده ساده، راحت و خوشمزه ما که میتونید همه رو باهاش سورپرایز کنید. یک شیرینیه که بافتش از بیرون ترده و از داخل نرم و لطیفه که توی دهن آب میشه که ترکیب مربا و گردو طعمش رو فوق‌العاده کرده. اگه شیرینی‌های ساده و سریع دوست دارید این یکی رو حتما امتحان کنید و بهم بگید با چه مربایی درستش کردید. اگه دستورای سورپرایزی میخواید این بالا براتون میذارم، حتما سریع بزنید و اگه آموزش هم دوست داشتید خوشحال میشم لایک کنید، سابسکرایب کنید، برای دوستاتون شیر کنید و آموزش های بعدی رو از دست ندید که مطمئنم خوشتون میاد. تا یه آموزش خوشمزه دیگه، روزگارتون خوش.